اینجا بگیریمش. این شجر تک درخت زرده. این اکسید آهن هم اونجا. از اکسید آهن FeO2 قرمز باشه FeO3. با سلام خدمت همراهان کوکستان. از اونجایی که تو سنگ‌های قیمتی بهترین سنگ‌ها معمولا سنگ‌های شجر هستن، برای دوستان فیلمی بسازیم که در شجرها چطور تشکیل میشن و در چه مناطقی باید دنبال شجرها بگردیم. یکی از چیزهایی که مثلا تو طبیعت اتفاق میفته که و بعداً این سنگ‌ها تبدیل به شجر میشن، زمانیه که یک زمانی که سیلیس ها اومدن تو یک لایه قرار گرفتن. مثلا اینجا یک کوه و اینجا یک شکستگی و سیلیس اومده وسط اینجا حفره‌های خالی پر کرده. زمانی که این حفره‌های خالی با سیلیس پر شد، اول حالت ژل مانند داره سیلیس. به وسیله آب‌های زیرزمینی سیلیس اینجا رسوب کرده و حالت ژل مانند داره. این زمان اگر که کانی منیزیت یا کانی منگنز بیاد وسط اینها با کانی پیرولوزیت قرار بگیره، کم کم چون که کانی منگنز زودتر بلوربندی میشه و سبک بلوربندیش که در زمانی که در کنار کانی پیرولوزیت قرار بگیره حالت اینجوری هستش، حالت اشکال شبیه به درخت داره. بعدن این کانی چون سریعتر از کانی سیلیس صفر میشه و بعد که کانی سیلیس صفر شد، این حالت اشکال مانند در درون سنگ عقیق و بعد از اینکه سنگ سیلیس شد دگرگونی روش انجام شد و شد سنگ عقیق. این رگ‌ها معمولا مستعد شجر هستند. دوم، زمانی که صاعقه در کنار یکی از سنگ‌ها در کنار یه رگه یا برخورد صاعقه در کنار یه رگه داشته باشیم که بر اثر مغناطیس هستش. مغناطیس این چیزهایی که حالت مغناطیسی دارن مثل اکسیدهای آهن و غیره حالت پخش شدگی میگیرن که این اگر آقا مجتبی بتونن یه تیکه از موبایل، یا چون محدودیتی هستش که فیلمو نمیتونیم کپی بکنیم، یک دستگاهی هستش که این سبک مغناطیس الان هم شجر درست میکنه. من این دستگاهش حالا اسمش یادم رفت که دستگاهش چی هستش. شما اسمش یادت نیست اما بعد سوم اینکه در زمانی که سنگ یک ترک بخوره، ترک توی سنگ باشه و یه کانی منگنز بیاره وسط چی قرار بگیره، وسط این ترک قرار بگیره، وسط این ترک سنگ یک کانی منگنز همراه با آب وارد این ترک بشن. این معمولا تو شجرهای 30 سمت قائم بیشتر اتفاق افتاده. بعدن توسط یک باکتری این تجزیه میشه. تجزیه کانی منگنز اینجوری هستش که مثلا حالت اشکال درخت مانند داره. این به این صورت این هم یه نوع شجر هستش که یک سبک که شجرها تشکیل میشن. بعدن جایی که شما خاک حالت شور داره، خاک شوره. خاک شور برای چه این بیشتر اتفاق میفته؟ چون نمک، این دستگاه حالا که یادم اومد اسمش بود لیختنبرگ. حالا که یادم اومد لیختنبرگ رو اگر بتونین چی کنین، این همون دستگاهی که شجر رو چوب درست میکنن، چوب رو میذارن توی نمک تا رسانا بشه. بعد از اینکه رسانا شد، از دو طرف به وسیله امواج مغناطیسی، مثلا یه تیکه چوبه یک سر اینجا، این چوب معمولا 2 هفته تا چند روزی داخل آب نمک خوابونده میشه که مثلا رسانا بشه. بعداً از دو طرف به وسیله جریان مغناطیسی بهش پس میکنن و اشکال درخت مانند از دو طرف شروع به شکل‌گیری میکنن. اگر بتونین این رو تو یک تیکه از ویدیو همینجوری بگیرین که باشه خوبه، ولی خود دوستان میتونن لیختنبرگ رو توی اینترنت سرچ کنن میاد. خاک‌های شور به خاطر حالت مغناطیسی که دارن، یعنی مغناطیسی، امواج مغناطیسی رو میتونن از خودشون عبور بدن. این هم یکی از حالات هستش که اگه عقیقای در زمان تشکیل که سیلیس هستش شور باشن، تو مناطق شور عقیق مثلا امون شوری در
ساده ترینش اینه که مثل حالت مثلا نمک که هستش، نمک های با سیلیسات ترکیب بشن، بعدا اگر تو جریان مغناطیسی زمین تو زمین یا جریان مغناطیسی دیگه قرار بگیرن مثل سائقه، سنگایی که توی مناطق تشکیل بشن شجره، سنگ شجر اینجا هم تشکیل بشه. یکی هستش که یک پنجمین راه که این تا اینجا که معمولا بیشتر افراد اینترنت هم که سرچ کنن خواهد اومد این مناطق. یکی رگه های شمالی جنوبی کره زمین، جنوبی قطب مغناطیسی. البته این اگر شما کره زمین فرض کنین این شمالش جنوبش، اینجا قطب مغناطیسی اینجوری، قطب مغناطیسی زمین، این رگه‌ها اگر دقیقاً در مقابل رگه‌های زمانی که تشکیل بشن در قطب مغناطیسی زمین قرار بگیرن، معمولاً همه احتیاج به آزمایش دارن و حالا به غیر این احتیاج به آزمایش دارن که این مناطق این چیا هستش یا نه. ولی این رگه‌ها معمولاً رگه‌های شمالی جنوبی قطب مغناطیسی کره زمین، اینا یکی از این رگه‌ها معمولاً مستعد شجرن. این به خاطر مغناطیسی بودنه. شجرها ربطی به مغناطیس دارن. از لحاظ تجربه که ما شاید جایم نوشته، تجربه من میگن شجرها ربطی به مغناطیس دارن و در جاهایی که مغناطیس هستش و یکی که سنگ پایه مغناطیسی باشه، یعنی شور باشه، مناطقی که خودشون به وسیله یک عنصری مثلا سنگ یا حالت کمی رسانایی داره، اون مناطق معمولا شجرها تشکیل میشن. در مناطقی که قبلا آتشفشان‌ها بودن، قبلا مثلا اونجا از 250,000 سال تا 250 میلیون سال، ضمناً عمر کره زمین 4 میلیارد و 600 میلیون سال، اینا نسبت به زمین شناسی عدد کمیه. از 250,000 سال تا 250 مثلا میلیون سال پیش مثلا اون مناطق چی بوده؟ کوههای آتشفشانی. این مناطق مستعدترین جاها برای کاوش، برای سنگ عقیق و دیگه سنگ‌ها معمولا دیگه سنگ‌های قیمتی هم در این مناطق بیشترین وفور هستش که یافت میشه. سنگ‌های قیمتی معمولا یا در داخل پسمانده‌ها یا همون رسوبات آتشفشانی هستش، یا جاهایی که خود سنگ‌های آذرینی رو هم دیگه تلمبار شدن، اینا بهترین مکان برای کاوش سنگ‌های قیمتی هستش. خب آقا مشتاق زحمت هم کشیدن، چند نمونه شجری هم از وسط سنگ‌ها جدا کردن. بیان جلوتر که حالا دیگه هم وسط اینجا بگیریمش. این شجر تک درخت زرده، یه اکسید آهن هم اونجا، از اکسید آهن FeO2 قرمز باشه FeO3. خب دیده میشه قشنگ همین دو طرفش. یه هم شجر تک دیده میشه همونجا، شجر سیاه هستش. پولیش بخوره بعد آره اونا پولیش نخورده است، سنگ پولیش نخورده هستش. این هم که شجر منظره هستش، دیده میشه؟ خب آره. خود انواع شجر داریم. شجرها معمولا در رگه هایی که شمالی جنوبی، این رو چی بودن که من برش دارم، شجرهای در رگه های شمالی جنوبی بهترن و در رگه های شرقی غربی معمولا این مثلا اگر یه سنگ شجر باشه همونجا در رگه هایی که این شرقی غربی از جای طلوع خورشید غروب خورشید ما بهش میگیم شرقی غربی. این شرقی غربی معمولا دریایی یافت میشه. من این بر اساس تجربه خودمه که مثلا تو طبیعت که کاوش کردم، شرقی غربی اینجا خورشید و غروبش معمولا در این رگا همونجان، هر جای این رگا رو دیدین معمولا در داخل اینا شجر تک درخت تشکیل نمیشه، فقط شجرهای دریایی تشکیل میشن که حالت دریایی مثلا اسمش که بچه‌ها مثلا حالت شما اینجا کف اقیانوس مثلا شجرها اینطوری ان، نظم خاصی توی شجر نیست. و در رگه‌هایی که شمالی جنوبی ان، مثلا قطب مغناطیسی زمین اینجا باشه، اینجا شمال زمین باشه، اینجا جنوبش،
اینجاش رگایی که در این امتداد قرار بگیرن اگر شجر تک درختم نداشته باشن لااقل شجرها از لحاظ پایه و شکل اموجان منظمن، یعنی نظم خاصی دارن. مثل شجرهای دریایی نیست که نظم خاصی توش نیست، یا مثل خزه‌ها نظم خاصی توش نیست. این یک نکته هستش که من تو طبیعت با فکر کنم چند سالی که رفتم بعدا متوجه این قضیه شدم که رگ‌های شمالی جنوبی مستعدترین. این به خاطر فکر کنم همین شجر این ربطش به مغناطیس هستش و این مسائل که دیگه حالا هستش که گفتم. ولی من رو این مسئله بیشتر که رگ‌های شمالی جنوبی رو دوستان در مناطق کبیری جستجو کنن بهترین گزینه است. ولی در مناطق کوهستانی هم اگر که یه زمانی شد که آب شیرین هستش، خاک هم شیرینه، بازم رگ‌های شمالی جنوبی استعداد بهتری دارن اونجا. استعدادشون برای شجرهایی که نظم خاصی دارن بهتر هستی. یکی که میگن شجرهایی که چطور توی چی تشکیل میشن، شجرها معمولا یا سه بعدی یا دو بعدی. دو بعدی شجرهایی که از مثلا یه توپی هستش، یه ترک خورده از اینجا کانی منگنز اومده وارد شده، این توسط یه باکتری تجزیه شده و شجر همین حالت درخت مثلا داخل این سنگ تشکیل شده و از این سمت اگر ببرین هیچ نتیجه‌ای نداره، به صورت لایه هستی شجر. مثل شجر قاین از لازم من این سبک شجره که دو بعدی هستش. ولی شجرهای مناطق ما از هر سمت برش بخوره بادم شجره، یعنی مثلا این رگه هستش از این سمت هم که شما ببرین شجر تشکیل شده، از این سمت دیگه سنگم که ببرین یک سمت نظم بهتر، یک سمت نظم کمتری، ولی در دو مورد شجره. ولی شجر قاین اگر از یک سمت ببرین شجرش دو بعدیه، از یک سمت ببرین از سمت دیگه هیچی نیست، یعنی باید عملاً دو برشش که به صورت لایه هستش. یعنی عملا شما از بالا سنگ نگاه کنین چیزی توش دیده نمیشه، وقتی یه برش سطحی ازش بزنی شجر دیده خواهد شد و دو بعدیه. مثل پر طاووسه، از یک طرف تیغه دیده میشه، از یک طرف حالت پنش دیده میشه که نظم خاصی. بعد دیگه یکی از چیزهایی که دیگه داخل طبیعت هستش اینو رو میشه هم اونجا پاکش کرد یا نه خوبه. خب یکی جای دیگه که هستش که نحوه تشکیل توپیا هستش، این هم میشه تو همین فیلم بگیم. خب نحوه تشکیل توپیا چطور هستش؟ توپیا به دو سه سبک ساخته میشن که مثلا هر جور یکی از زمانی هستش که شما یک کوه آتشفشان مثلا اینجا ماگما بالا اومده، در داخل ماگما معمولا گاز هستش، چون به همراه این ماگما که از ریشه های زمین نشأت میگیرن با سفره‌های زیرزمینی برخورد میکنن. سفره‌های زیرزمینی این مقداری آب مخلوط ماگما میاد بالا، این گاز این زمان به حالت بخار مثل کتری بخار ایجاد میکنه. این ماگما زمانی که یه خورده اسیدی تر باشه سفته، حالا با ماگما دو نوع هستن، اسیدی و بازی. سفت‌تر هستش، معمولا حبابا بزرگترن. در جایی هستش که ماگما بادی از چیهای حفرات کوچکتر و این رسوبات رو هم قرار میگیرن. این رسوبات بعدن که این آتشفشان‌های قدیمی مثلا آتشفشان‌ها سرد شدن، این حفرات باقی موندن، این حفرات وسط این سنگ‌های آذرینی باقی موندن. این حفرات با سیلیس پر خواهند شد کم کم. این حفرات با سیلیس تراوش آب باعث میشه، چون هوای زیرزمینی معمولا دارای حاوی سیلیس هستن. این با سیلیس پر خواهد شد و کم کم شروع به ساخته شدن دگرگونی روی اینا انجام میشه، چون تحت فشار و دما و رطوبت خوبی هستن. در من شما مثلا حساب کنید مثلا اینجا 300 متر ممکنه زیر زمین باشه، یا مثلا تا چندین کیلومتر که ماگما سرد شده وایستاده. بعداً بر اثر فرآیند کوهزایی لایه‌ها اومدن بالا، یا تغییرات دیگه تو منطقه، مثلا یه چی بوده که مثلا رسوبات به وسیله آب شسته شدن و اینا اومدن تو سطح قرار گرفتن، حالا در معرض دیدن. این اگر که شما سیلیس یک زمان بارگیری شده باشه، یعنی به سرعت، معمولا توپیا عقیق شکل میگیرن. اگر که شما سیلیس سرعتی بارگذاری شده باشه، این زمانیه که معمولا توپیا عقیق شکل میگیرن. اگه زمان کن باشه، این توپیا معمولا ژئود یا همون زمین نما هستش که ژئودایی که تو خالی هستن و کوارتز توش تشکیل شده یا هر چی دیگه.
ژیپس هم داریم، مثلا کلسیت هم داریم. چون زمان زیادی برای ساخته شدن بلور لازمه، معمولا چندین میلیون سال طول میکشه تا یه ژئود به صورت بلورای خیلی زیبایی در بیان و بلورها رشد کاملی داشته باشن. اگر همزمان با این سیلیس یکی از اکسیدها مثل منگنز مثلا یا مثلا آهن باشه، هر اکسیدی، حالا هر اکسید رنگ تیتان باشه، هر اکسید رنگ مخصوص به خودش داره، یا کروم باشه، اینا بیان مخلوط سیلیس وارد سنگ بشن، سنگ‌های رنگی تشکیل میشن. اگر زمانی که شما ببینین یک زمانی هستش که میبینین شما سلیمانی‌ها چندین رنگ دارن، این رنگ‌ها مثلا چندین لایه، بارگذاری در زمانهای مختلف، در مثلا یه لحظه بارگذاری شده که اکسید آهن زیاد بوده، یه لحظه بارگذاری مثلا باز زمان بعدی بارگذاری بعدی اکسیدهای او فلز دیگه زیادتر بوده و اون باعث شده که این به صورت نوارایی، مثلا یه برش رو شما فرض کنید به صورت نوارها همینجوری در بسته به زمان بارگذاریش خودش همونجوری حالت لایه لایه رو هم هستش که بهش میگن سلیمانی، سنگ‌های لایه لایه. خب مطلبی هستم یکی مطالبی که در این یک مطلب اینجا بگم که چرا بعضی جا آتشفشان نیست و اونجا هم توپی تشکیل شده. یه زمانی هستش که یک مناطق هستش که به وسیله مثلا اینجا آتشفشان، اینجا آتشفشان صورت گرفته، پای اینجا مثلا دریا بوده و اینجا یه دشتی بوده، کنار جای دیگه آتشفشان مثلا 1000 کیلومتر برتر بوده، به وسیله امواج دریا، امواجای دیگه اومده اینجا این خاکستر آتشفشانی تو آب دریا قرار گرفته و در یک جای دیگه رسوباتی کنار دریا شکل گرفته. این رسوبات به مرور زمان تلمبار شده رو هم دیگه تا یک سطح ارتفاع زیاد. این مناطق هم چون حاوی این خاک حاوی سیلیس زیادیه، این خاکستر حاوی سیلیس زیادیه، در این مناطق بعدن که خلل و فرجی تو سنگا صورت بگیره یا مثلا اینجوری مثلا مواد عالی اون منطقه، یکی مواد عالی بگم که اینجا این مطلب رو فراموش نکنم که یک مواد عالی ممکنه پیاز یک گیاه باشه یا تنه یک گیاه بوده وسط این لایه رسوبات قرار گرفته، تنه، ریشه، هر چیزی که بتونه، یا خود یک چیز موجود بوده مثلا تجزیه شده و یه حفره خالی تو خاک ایجاد شده، یکی پیازها و غدد گیاهان، یکی ریشه، یکی چوب مثلا تیکای چوب بودن که بعداً کلاً از بین رفتن. این جای اینا اومده با سیلیس پر شده. شما الان تو مناطقی میبینین که توپی در میاد اینجوری، مثلا این حالت مثل کفشه، توپی در میاد مثل این حالت، مثل ریشه. اینا همون ریشه گیاهان بودن که به اون زمانی که جفره خالی شده به وسیله سیلیس پر شده و بعدا روش دگرگونی انجام شده. تو این مناطق معمولا دور از آتشفشان هم به وسیله گلوله‌های رسوباتی که از خاکستر آتشفشانه، این مناطق هم برای چی جستجو کنن تو این مناطق برای سنگ‌های توپی. معمولا توپی همه جا یافت میشه، چون یک حفره ممکنه به وسیله عواملی مثل همین پیاز یا ریشه گیاهان هم ایجاد بشه و طی میلیون‌ها سال اون حفره به وسیله سیلیس و چیزایی که در تشکیل یک توپی دخالت دارن پر بشن و اونجا توپی شکل بگیره. معمولا به خاطر تو کنار رودخونه توپی های یافت میشن ولی رگه یافت نمیشه، چون توپی شرایط بهتری داشته، بیشتر جا میتونه توپی تشکیل بشه. در حد اطلاعات خودمون که اطلاعات و تجربه خودم برای دوستان اینایی گفتم، ممکنه بعضی مطالب یادم رفت یا مطالبی باشه که ناقص باشه. امیدوارم دوستان از مطالب دیگه هم که دوستان دیگه هم عرضه میکنن استفاده کنن و بتونن یه شکار موفق و کاوش موفقی رو تو طبیعت تجربه کنن.